زنانی برومندی فیض‌آباد. سهم زنان در رشد و پیشرفت ساحه تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی ناحیه که یکی از ساحه‌های افضلیتناک و کلیدی است نظررس میباشد. قریب 77% کارمندان این ساحه را امروز زنان و بانوان تشکیل میدهند. زحمت بانوانی درمانبخش در ساحه تندرستی همیشه هم از طرف حکومت کشور و هم از طرف جامعه قدر کرده می شود. فرشتگان خلعت سفید درمانبخش توانستند همچون وارثان ارزنده سینا در تأمین سلامتی جامعه که بایگری اساسی دولت است نقش گذار باشند. ثنا بادا به زن‌هایی که مردند، بیاض زندگی را بیت فرزند. به نامردان بداده درس مردی، دم حسن زنی را کم نکردند. این مصرع‌های شاعر زنده‌یاد لایق شیرعلی را می‌سزد به زنان آبادکار کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمونالی ناحیه بخشیم. این بانوان به سردی و گرمی‌های فصل‌های سال نگاه نکرده، بهر تازگی و آبادانی، گلکاری و سرسبزی کوچه و راهروهای مرکز ناحیه زحمت می‌کشند. امروز عید با شکوه مادران را به این خواهران زحمت‌قرین تبریک و تهنیت می‌گوییم.